سلام به دوستای قشنگم. همونطور که میدونید من چند روزیه مهمون خونه مامانمم. دیشب که خواهرام رفتم منم از صبح زود پا شدم و به سر و وضع خونه رسیدم. قبلش به مامان گفتم برو سبزی تازه بگیر که از اون آشماسیای خوشمزه برامون درست کنه. تا من خونه رو تمیز کردم مامانم با سبزی تازه برگشت. نشستیم پاک کردیم و حرف زدیم. اکثر کسایی که روستا هستن وقت نظر آش دارن برای طبخش مامانو میبرن، خیلی آشماسیاش خوشمزه میشه. مامانم نخود لوبیاها رو چند روزی میذاره تو آب، نفخشون که گرفته شد فریز میکنه. یه خورده برداشتم گذاشتم که بپزه، آب آشم گذاشتم که جوش بیاد و سبزی تازه هم ریختم تو خردکن که برای آش آماده باشه. نخود لوبیای پخته شده و سبزی خرد شده رو میریزیم که سبزی هم کاملا پخته بشه و بعد رشته آش. این رشته آش محلیه که مامان خودش درست کرده. شاید از نظر ظاهر مثل رشته های بازاری نشه ولی طعمش عالی. در کنارش هم یه خورده پیاز و سیر و فلفل سیاه و زردچوبه و نعنا خوش رو تفت داد و داخلش ریخت. وقتی که رشته ها نرم شدن بذارید آش سرد بشه و حالا میریم سراغ قطق. برای قطق هم بر حسب اون اندازه آشتون ماست و نعنا خشک و فلفل سیاه و فلفل قرمز رو ترکیب کنید و با آشی که از قبل سرد شده اضافه کنید. نمیدونید که این آش چقدر خوشمزه است. در کنارش هم تخم مرغ درست کنید که دیگه محشره. دوست قشنگم، من مریمم، وارد پیجم شو، بقیه کارامم ببین و این پستو برای هر کسی که میدونی